الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون اوقات خوبی را آرزو میکنم. امروز هم در مورد خطاهای رایج دیگری که در روزه وجود داره و ما مسلمانان مرتکب اون خطاها میشیم، گاهن نمیدونیم که خطاست و گاهن هم میدونیم ولی اثر ناآگاهی اون رو انجام میدیم شاید و اثر آگاهی هم شاید انجام میدیم ولی عادت کردیم. از خطاهای رایجی که وجود داره اینه که عادت کردیم به اینکه تلفظ کردن نیت، یعنی هر وقتی که هر شب تلفظ میکنیم به اینکه نیت رو با تلفظ میکنیم. گفتن نیت با تلفظ در عباداتی جز حج نیومده، فقط در حج هست که باید نیت رو تلفظ کنیم و به زبان بگیم که این عبادت رو انجام بدیم. این در همه عبادات هست که نیاز به تلفظ داره، فقط در حج هست که این لفظ رو باید بگیم لبیک اللهم حج. اما در روزه و در نماز و در زکات و در بقیه مسائل نیاز نیست که به زبان شما بگید که من دارم زکات مالم رو ادا میکنم، یا بگی من دارم فردا رو روزه میگیرم، یا بگی من امروز دارم نماز میخونم. اینا رو خداوند میدونه و نیت همه عبادات هم دل آدمی است. چرا میگم که خطای رایج هست؟ به این علت که از پیامبر و صحابه و تابعین نقل نشده که به زبان نیت رو بگن. پیامبر فرمود که اگر کسی روزه میخواد بگیره، لا صیام لمن لم یبت الصیام باللیل، یعنی اگه شب نیت نکرده باشه روزه فردا روزه نداره. یعنی چی؟ یعنی اینکه شما در شب نیتتون این باشه، قصدتون این باشه فردا روزه میگیرید. همین که تو دلت این قصد رو داری و این تصمیم رو داری، این میشه نیت. نیت یعنی قصد کردن، تصمیم گرفتن، اراده کردن اینکه بخوای عبادتی رو انجام بدی. محل اون هم قلب هست. ببینیم در حدیث پیامبر، حدیث صحیح هست که میفرماد همه فقها گفتند شرط هست یا گفتن اجماع تبیت الصیام قبل الفجر فی الفریضه، در روزه فرض که روزه رمضانه، این که قبل از اذان فجر شما نیت داشته باشید که فردا روزه میگیرید. همونطوری که نماز هم میخوای بخونی باید نیت داشته باشی که تو داری نماز میخونی. نمیشه حرکاتی رو انجام بدی بدون نیت. ولی این عبادت باید قصد اون و انجام اون در دله. ام المؤمنین حفصه میفرماید که پیامبر اکرم علیه السلام فرمود من لم یبیت الصیام قبل الفجر فلا صیام له. کسی که قبل از اذان فجر نیت روزه نداشته باشه روزش قبول نیست، روزه نداره. اون کسی که مثلا چیزی نخورده اما نیت قصد نداشته روزه بگیره، فردا رو قصد روزه نداشته، خوابیده، صبح بیدار شده، بعد از اذان بیدار شده که نماز فجر بخونه، میگه خب حالا که بیدار شدم امروز رو روزه میگیرم. در مورد روزه فرض نمیتونه این کارو بکنه. مثلا این کسی که روزه ماه مبارک رمضان یا روزه نذر یا روزه قضا، روزه قضای رمضان داره، خانمی که روزه نگرفته به خاطر عادت ماهانه یا به خاطر بچه دار شدن روزه نگرفته، الان میخواد روزه بگیره، شب رو خوابیده تا صبح حدود ساعت مثلا 10 و 11 هیچی نخورده، میگه من چیزی نخوردم، میتونم نیت کنم که روزه بگیرم بقیه روز رو و به عنوان روزه فرض؟ میگیم نه، نمیتونید این کارو بکنید. بعد روزه فرض باید شب نیتشو داشته باشی. اما اگه شب نیت کردی بگی فردا روزه میگیرم اما سحری بیدار نشدی، بعد از نماز فجر 1 ساعت بعد بیدار شدی، بله میتونی روزه بگیری چون نیتشو شب کردی. پس یکی از شرطهای مهم نیت کردن رکنه، ولی نمیخواد به زبان اون رو بگی، مهم اینه به دلت باشه، تصمیمی که در دل داری این میشه نیت و با این شیوه هست که شما عبادتتون رو انجام میدید. در بعضی از مناطق میگن که بعد نماز عشا یا بعد نماز تراویح میبینی که پیش نماز امام مسجد میگه که مردم نیت کنید فردا رو. از جهت این که یادآوری میکنه اشکال نداره، فردا روزه از یادتون باشه نیت داشته باشید. اما از جهت این که اون لحظه باید نیت کنن و این نیت باید این گونه باشه و فکر میکنن که نیت رو باید اون وقت بکنن، نه، این یه چیز جدیدیه. پیامبر اکرم علیه السلام هیچ وقت نبوده که بعد از نماز عشا به مردم بگه ای مردم فردا رو نیت کنید.
یا بعد تراویح بگه مردم فردا رو نیت کنید. نه، نیت کردن چیزی نیست که و اونجا مردم هم بعضیا به زبانشون نیت میکنن و دارن به زبان میگن ما نیت کردیم فردا رو روزه میگیریم و این گونه. و این جزء سنت پیامبر نیست، این جزء بدعت ها هست، جزء چیزهایی هست که خلاف سنت پیامبر است. پیامبر اکرم علیه السلام فرمودند که نیت کنید، اما نفرمود که حتما باید الان بعد عشا و اون هم به زبان نیت کنید، بلکه همه فقها بدون استثناء گفتند که محل نیت در قلبه، در دل باید نیت کرد، نه در زبان. امام ابو حامد غزالی میفرماید که نیت کردن به زبان نفاق، یعنی تا این درجه مخالف است که کسی به زبان نیت کنه و کافیه به دل نیت کنید و لازم هم نیست که بعد عشا باشه، میتونه تا قبل از فجر شما فرصت دارید نیت داشته باشید. نیت هم عرض کردم این که همین که نه وضو میخواه، نه نشستن میخواه، نه بعد نماز میخواه، نه بعد هیچ کدوم، همین که شما قصد دارید که فردا رو روزه بگیرید این نیت، همین که شما قصد و عزم و تصمیم داری فردا روزه باشی این نیته و نباید درش تساهل کرد، حتما باید اون رو جدی بگیرید. اما در روزهای سنت بله میتونید حتی اگرم شب نیت نکرده باشید وسط روز هم به شرطی که چیزی نخورده باشید میتونید نیت روزه کنید و بقیه روز رو تکمیل کنید، بگید این سنت مطلق هست و پیامبر علیه السلام هم همین کار رو کردن و همونطوری که در روایت صحیح از رسول الله علیه السلام نقل شده. موضوع دیگری که وجود داره، موضوعی که شاید یکی از خطاهای رایج این هست که اینه که تساهل کردن در امساک. یعنی چی؟ اذان گفته میشه در وقت فجر، میبینی که طرف اذان داره میگه، این داره شروع میکنه به خوردن، میگه تا آخر اذان من میخورم. نه خیر، حق نداری این کارو بکنی. همین که اذان رو گفت شما حق نداری ادامه بدی به خوردن یا آشامیدن مگر اینکه مطمئن باشی این کسی که داره اذان میگه عادت داره 5 دقیقه مثلا زودتر یا 2 دقیقه یا 3 دقیقه زودتر یا 1 دقیقه زودتر اذان میگه و تو 1 دقیقه رو فرصت داری. وقتی که وقت اذان وارد شده، این دقیقاً اگه سر وقت اذان گفت، شما دیگه با گفتن اذان باید حتما خوردن و آشامیدن و هر چیزی که روزه رو باطل میکنه رو کنار بذاری، وگرنه روزت باطل میشه. اما اگه معتقدی که این وقتی که الان داره اذان میگه نه وقت دقیق نیست و وقت باز هم هست، میتونی ادامه بدی به خوردن تا وقتی که مطمئن باشی سر وقت اصلی شما باید حتما امساک کنی، یعنی دیگه دست بکشی از خوردن و آشامیدن و هر چیز دیگری که روزه رو باطل میکنه. و اما تساهل کردن در این موضوع باعث میشه که روزش به باطل بشه. یک استثناء وجود داره، شما لیوان آبی دستتون هست و اذان میگه، شرعاً میتونید بخورید، لقمه ای رو برداشتید میخواد بخورید اون رو بخورید، زمین نذارید و اشکال نداره، ولی نه اینکه یک لقمه بزرگ بگیرید یا یک لقمه جدید یه ساندویچ درست کنید شروع کنید بخوردن چون داره اذان میگه. نه، اذان که گفت دیگه حتی اگر هیچی هم نخورده باشی نباید بخوری. بعد اینکه اذان گفت یعنی باید توقف کنی، چون وقت شب تموم شده و وقت روز شروع شده و روزه هم از لحظه ای که وقت روز شروع میشه دیگه حق نداری خوردن و آشامیدن و جماع و هر چیزی دیگری که روزه رو باطل میکنه باید ازش کوتاه بیایی و جلوی خودتو بگیری. از خطاهای رایج دیگری که وجود داره، بعضیا در مورد دخانیات تساهل به خرج میدن. داره سیگار میکشه، از آن که گفت دیگه هی ادامه میده به سیگارش، چند تا سیگار گذاشته به ردیف، میگه اینو باید بکشم بعد دیگه. نه، روزت باطل میشه. سیگار هم روزه رو باطل میکنه. بعضی میگن خب این خوردنی که نیست، آشامیدنی که نیست، چرا این مادامی که تأثیر داره روی غذای شما وارد بدن شما میشه، تنها وارد شش نمیشه که بگی من تنفس میکنم، بعضی از اون بیشتر وارد شش میشه، وارد بقیه اعضای بدنت هم میشه و شرعاً درست نیست که ادامه بدید به کشیدن سیگار. حتی بعضیا میگن شرب دخان و اینقدر به معنی تشبیه میشه به نوشیدن
در زبان عربی. در نتیجه روزه رو هم باطل میکنه. حق ندارید کسی که روزه میگیره نباید بعد از اذان ادامه بده به کشیدن سیگار، چون روزش باطل میشه. گرچه خود سیگار کشیدن از لحاظ شرعی اکثریت فقها اون رو حرام میدونند، بعضی هم میگن مکروه، اما اغلب فقها، جمهور اهل علم از معاصرین این رو جزو مبتلات روزه میدونند و غیر از اینکه مبتلات روزه هست اون رو هم گناه و معصیت میدونن و حرام میدونن. پس باید از اون دوری کرد. این هم موضوع دیگری است که باید به شدت از اون دوری کرد و همین که از آن گفته شد باید کوتاه بیایم از انجام این کارا. یک خطایی وجود داره و گرچه در بعضی از کشورها این گونه هست که 10 دقیقه قبل از اذان فجر رو بهش میگن امساکیه، 10 دقیقه زودتر اذان میگن. این هم خطاست. این هم خطاست، چون از پیامبر اکرم در زمان پیامبر اکرم علیه السلام در رمضان 2 تا اذان بوده، ولی اذان اولی به معنی این نبوده که نخورید. پیامبر فرمود هر وقتی که عبدالله ابن ام مکتوم ان بلالا یؤذن بلیل فکلوا واشربوا، گفت که بلال زود اذان میگه، شب اذان میگه، شما بخورید و بیاشامید. اون اذان بلال برای بیدار شدن برای افطار بود، برای نماز شب بود، برای هرچی. و میگه اما وقتی که ابن ام مکتوم اذان گفت دیگه نخورید، دیگه نخورید. و در نتیجه ما نداریم اذانی که بگیم قبل از وقت گفته میشه برای اینکه مردم نخورن. نه، اذانی برای نخوردن نیست. اون اذانی که بلال میداده برای این بوده که مردم بیدار بشن برای خوردن، برای این بوده که مردم آگاه باشن که داره وقت نماز نزدیک میشه، هنوز شبه. ولی تا زمانی که ما در شب هستیم، هر کسی که اذان بگه اذانش مانع خوردن و آشامیدن نمیشه مادامی که تو شبیم. ولی وقتی که روز شروع شد و اذان گفته شد و یا هر اذان هم گفته نشد، فرض کن شما ساعت و تایم دارید، ساعتتون زنگ زد، تایمی که گذاشتید دقیقاً سر تایم به شما اعلام کرد که روز شروع شده، بعد اون دیگه نمیتونید بخورید و بیاشامید، حتی اگه اذان هم گفته نشده باشه. همونطوری که امساکیه نداریم، همونطور هم هست که روزه مرتبط به اذان نیست. اذان وسیله‌ای برای اعلام دخول وقته. یعنی مادامی که من میدونم این مؤذن داره اذان رو دیر میده، اگه وقت تموم شد، یعنی سر وقت که رسید، من باید از خوردن و آشامیدن امساک کنم، نخورم نیاشامم، چون میدونم این مؤذن مثلا 2 دقیقه 3 دقیقه 5 دقیقه دیر اذان میگه. قبول نیست و نباید خودم رو فریب بدم به اینکه تابع اذان هستم. نه، ما تابع وقتیم. خداوند در قرآن کریم فرمود حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود من الفجر، تا زمانی که شما بتونید سفیدی و سیاهی روز و شب رو از هم جدا کنید. یعنی وقتی که وقت روز دیگه شروع شد، شب تموم شده، روز شروع شده. از اون لحظه ای که حالا امروز دیگه تایم ها دقیق هست، یعنی از لحظه ای که روز شروع میشه دیگه باید امساک کنیم، نخوریم. قبلش میتونی بخوری، ولی لحظه شروع روز حتی اگه اذان نگفته باشه یا زود اذان گفته باشه یا دیر اذان بگه، شما نباید خودتو به وسیله اذان فریب بدی. باید دخول وقت برای شما اصل و اساس هست، هم در افطار هم در سحر. و اما در افطار هم بعضیا خطای رایجی که وجود داره در اون این هست که تأخیر اضافی میکنند. شب تموم شروع شده، روز تموم شده، وقتی که روز تموم شد و شب شروع شد، و فرمود اتموا الصیام الی اللیل، تا لحظه شروع شب. لحظه غروب آفتاب شروع شبه، لحظه ای که قرص کامل آفتاب غروب میکنه، این میشه شروع شب. دیگه نباید منتظر باشی که کاملا هوا تاریک بشه. اونایی که منتظر میشن که کاملا هوا تاریک بشه، یه اشتباه رایج هست، یه خطای رایج هست. نباید منتظر باشی. پیامبر اکرم علیه السلام فرمود که اخر السحور و عجل الفطور، یعنی اینکه سحریتون رو تأخیر بندازید تا تایم لحظات قبل از شروع شدن روز یا اذان، و افطارتون رو هم عجله کنید درش. یعنی چه؟ همین که اذان گفت دیگه افطار کنید. منتظر نباشید اینکه اذان تمام بشه
یا منتظر بشید که هوا تاریک بشه، یا فکر کنید اجر فراوانی دارید اگر عبادت مثلا روزتون رو مثلا تا نصف شب ادامه بدید. گرچه در قدیم بوده این، اما پیامبر اکرم علیه السلام توصیه کردن به عجله کردن، یعنی اینکه همین که وقت وارد داخل شد و اذان مغرب گفته شد شما دیگه ادامه ندید به روزه و روزه نگیرید. این هم از خطاهایی است که باید اون رو توجه بهش کرد. یکی دیگه از خطاهای رایجی که امروز وجود داره و فراوان هست متاسفانه در رمضان اینه که شب بیدار بودن و فوت شدن نمازها. شب رو کاملا بیدارن تا صبح بیدارن و متاسفانه این شب بیدار بودن رو هم مشغول عبادت نیستند. ما نداریم. بعد از اینکه تراویح خونده میشد همه میرفتن خونه هاشون میخوابیدند. بعضیا بعداً بیدار میشدن برای قیام شب، اما میخوابیدند و از شبشون استفاده میکردند. پیامبر اکرم علیه السلام میفرماید که بعد از عشا با هیچ کی حرف نمیزد، میرفت میخوابید و این گونه بود که شب رو پاسی از شب گذاشته بود، نصف شب، ثلث اخیر شب، قبل از سحر بیدار میشدن و نماز قیام رو میخوندن. اما اونی که امروز اتفاق میفته این هست که شبها رو بیدارن یا فیلم و سریال نگاه میکنند و یا اینکه مشغول ورق بازی و کارهای دیگه هستند که همه اینها شرعاً درست نیست و هر چیزی که باعث بشه که شما فردا صبح برای نماز فجر بیدار نشید یا نمازهای دیگه‌تون فوت بشه، هیچ کار دیگه ارزش اینو نداره که نماز فجر رو به خاطرش به مسجد نری یا اون رو دیر بخونی یا قضا کنی. پیامبر اکرم علیه السلام فرمود 2 رکعت سنت نماز قبل از نماز فجر خیر من الدنیا و ما فیها. 2 رکعت سنت قبل از فجر از دنیا و هر چی در دنیاست بیشتر اجرش و اهمیتش و ارزشش. یعنی ارزش اون 2 رکعت به اندازه کل دنیا میشه و هر چی در دنیاست. و در حدیث دیگری فرمود اگر مسلمانان بدونند که چه ثوابی داره نماز فجر که در مسجد و جماعت خونده بشه، چه ثوابی داره، حتما حاضر می شدن برای نماز فجر، حتی اگر با سینه خیز بوده، ولو حبوا. میگه حبو یعنی مثل بچه‌ای که داره 4 دست و پا را میره، این رو بهش میگن حبو. میگه اگر کسی میدونست چقدر اجر داره، مثل اون بچه‌ای که 4 دست و پا را میره، 4 دست و پا خودشون رو به چی میرسوندن؟ به نماز فجر میرسوندن. در یا سینه خیز یا خودشون رو به هر وسیله بود میرسوندن، چون اینقدر اجر و ثواب داره. حالا یا در حدیث دیگری فرمود که یکی از نشانه های منافق این است که در نماز فجر و نماز عصر کسالت به خرج میدن و حاضر نمیشن. نماز فجر و عصر رو نمیخونن یا با قضا میخونن یا درش تساهل و تنبلی دارن. پس باید حتما این خطایی که ما داریم مرتکب میشیم و شب رو تا صبح بیداریم اما برای نماز فجر نمیریم. بعد از اینکه تا صبح بیداریم، سحری که خوردیم دیگه میخوابیم. یا بعضیا بیدارن تا پاسی از شب، 1 ساعت قبل از فجر سحریشون رو میخورن بعد میخوابن. خب 1 ساعت قبل وقتی خوابیدی خسته و کوفته، چگونه میتونی بیدار بشی برای نماز فجر؟ و نمازت فوت میشه و این گونه این خطای بزرگیه. سعی کنیم خودمون رو عادت بدیم به کار دیگری، عادت بدیم به اینکه زود بخوابیم و نماز فجرمون فوت نشه. امروز قدیما این بود که مشغول این کارهای بی ارزش می شدن، امروز چیزی دیگری اضافه شده. حالا مشغول میشه با این موبایلش ور میشه و صحبت کردن و چت کردن و حرف زدن این و اون و نمازش فوت میشه. یه نکته دیگر رو میگم در آخر برنامه امروز و اون این که حتی اگر شما مشغول تلاوت قرآن بشید و این کارتون باعث بشه که نماز فجرتون فوت بشه، نباید حتما قرآن بخونید. نماز فجرتون مهمتر از قرآن خوندنتونه. قرآن خوندنتون سنت، ثوابه، اما نماز فجر فرضه و اگر کسی به خاطر یه عبادت سنت فرضی رو از دست بده، ضرر کرده، گناه کرده. پس باید حتما برنامه ریزی کنیم و از این شب بیداری هایی که نتیجه اون فوت نمازمون میشه دوری کنیم.
نمیگم که شب بیدار نباشید، ولی به شرطی که نماز فجرتون رو به جماعت بخونید. به انتهای برنامه امروز رسیدم. تا برنامه دیگر و هفته دیگر همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.